تا حالا به این فکر کردین که زرتشتی‌ها مرده هاشون رو چی کار میکردن؟ خاک نمیکردن، خیالتون راحت. آتیشش هم نمیزدن، واقعیت تو رودخونه دریایی چیزی هم نمینداختن، میذاشتنش این بالا. درود، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به چنلمون و خیلی خوش اومدین به دخمه دوستان. برای چندمین بار اومدیم دخمه، با این تفاوت که امروز دوست زرتشتیمون آقا مهدادم اینجا و گویا قراره یه سری اطلاعاتی بدن که یه مقدار قراره متفاوت باشه با دانسته‌های قبلیمون. و دلیل دیگه ای که ما داریم دوباره ویدیو میگیریم از اینجا اینه که اون ویدیوی قبلی که از دخمه گذاشتیم ما برمیگرده به اوایل کارمون و بعد من اونجا یه سری اشتباهات توی انتخاب موزیک و کلا موزیکش هم کپی رایت گرفته. خلاصه صدای موسیقی خیلی اونجا بالاست، اصلا کلا کیفیت صدای اون ویدیو متاسفانه خیلی بده و من واقعا خیلی ناراحت بودم از اینکه ویدیو جای به این مهمی انقدر کیفیتش پایینه. از اون طرف این چند وقتم چندین نفر هی تو کامنت ها این ازم پرسیدین که یعنی ازم خواستین راجع به همین آیین نمیدونم بگم تدفین که نیست ولی خب بحث مردگان زرتشتیان و اینا توضیح بدم و منم نمیتونستم بگم برین اون ویدیو رو ببینین چون میگم کیفیتش خوب نبود. در نتیجه اومدیم یک ویدیوی با کیفیت در خور و در شأن دخمه یزد سازیم. خب درود با آقا مهداد دوست زرتشتیمون که امروز قرار راجع به دخمه برامون توضیح بده. ما در خدمت شما هستیم، امیدوارم که بتونیم توضیحات خوبی در خدمت دوستان و همگی قرار بدیم. یه توضیح کلی میدین که دخمه چیه و چه کاربردی داشته؟ بله بروید. ببینید دخمه اصلا واژه دخمه از واژه فارسی دری دوزگه میاد. ما زرتشتی‌ها به اینجا میگیم دوزگه. دوزگه در زبان فارسی یعنی دادگاه. اینجا در واقع دادگاه الهیه، یعنی روز مرگ، روزی که آدم در میگذره باید یه دادگاه الهی براش بگن. این که از نظر واژگان دخمه. وقتی ما میخوایم مثلا دخمه را توضیح میدیم باید یه فلش بک به قدیما بزنیم، یعنی نمیتونیم همینجوری سریع بگیم دخمه چی بوده یا چی نبوده. ما باید برگردیم به ایران باستان. حالا یه چیزی که ما باید بگیم، اولا اینا در ابتدا بگم که فرق است بین دین و مذهب و سنت. من در ویدیوهای قبلی هم به شما گفته بودم دین از واژه اوستای دعنا میاد، یعنی وجدان و یه چیز شخصیه و حالا اینی که داریم میگیم سنت، دخمه گذاری، آیین دفن مردگان و یا ازدواج یا برگزاری جشن‌ها سنت، ربطی به دین طرف نداشته. ما باید برگردیم به 6000 7000 سال پیش که فلات بزرگ ایرانو داریم و یه چیزی که اشتباه تو ذهن همه ما ایرانی‌ها کردن اینه که آقا فقط سه قوم پارس و پارتوماد ایرانی و آریایی بودن. نه، قوم‌های مثل لولوبیا، گوتی‌ها، کاسیت‌ها، تاجیک‌ها، سیستانی‌ها هم ایرانی بودن و در فلات بزرگ ایران زندگی می‌کردن. قبل از آریایی‌ها بودن. ببین اصلا دور همین الان اشتباه گفتید شما. قبل از آریایی یعنی کسی که ساکن فلات ایران بوده. میگم اشتباه تو ذهن همه ما کردن که فقط سه قوم پارس و پارتوماد آریایی بودن. قوم‌های مثل لولوبیا، گوتی‌ها، تاجیک‌ها، سیستانی‌ها هم آریایی و ایرانی بودن. اصلا کلمه آریا یعنی اصیل و نجیب و شریف. ایریا یا ایران یعنی قوم آریایی که ساکن ایران بودن. یعنی همه اقوام همه اقوامی که ساکن ایران بودن بهشون گفتن آریا. حالا مثلا وقتی برگردیم به مثلا قسمت شرق ایران، جنوب شرق ایران مثل سیستانی‌ها، ببینیم اونا با مردگان خودشون چیکار می‌کردن. تو تفکر ایرانی این بوده که وقتی یک شخص که در می‌گذره ما چند تا چیز باید رعایت کنیم. اولا باعث انتقال بیماری نشن، چیزای بهداشتی براشون خیلی مهم بوده. یکی هم انتقال یعنی آلودگی محیط زیست باعث نشن، چهار عنصر آب و خاک و باد و آتش را آلوده نکنن در واقع. وقتی به سیستان میایم میبینید در منطقه سیستان اونا سفالگری خیلی معروف بوده. سفال کلپورگان هولوش 7000 سال در اون منطقه قدمت داره. یا وقتی ما شهر سوخته سیستان رو بررسی میکنیم میگیم آقا گورخمره‌های سفالی درست کردن و مردگان رو گذاشتن داخل این سفال‌های گورخمره، گفتن آقا این باعث انتقال نمیشه. وقتی میریم مثلا قوم‌های هندو ایرانی‌هایی مثلا تاجیک‌ها، هندوها، اینایی که اونها هم آریایی بودن اون منطقه بودن، میبینید آقا مردگان را میسوزونن چون اعتقاد داشتن آتش آلوده نمیشه، آتش خودش پاک کننده و مرده را میسوزوندن. حالا اگه برگردیم به منطقه سیستان و دقت کنیم چرا اونا مرده را نسوزوندن، چی جوابی دارید براشون؟ نمیدونم. خب دلیلش این بوده تو منطقه جغرافیایی سیستان چوب به اندازه کافی نبوده که مردگان رو بسوزونن. یعنی فقط اقلیم جغرافیایی رسم دفن مردگان رو براشون ایجاد کرده بوده. اون منطقه هندو ایرانی ها، اون تاجیک ها چوب به اندازه کافی داشتن. در پی صحبت های آقا مهداد اینو اضافه کنم که همونطوری که گفتن ایرانی ها بسته به اقلیمی که توش زندگی میکردن شیوه های مختلفی برای دفن کردن مرده، نباید بگم خداحافظی با مرده، یه همچین چیزی داشتن. چیزی که بوده اینه که توی ایران باستان داشتیم مواردی که خب مرده رو میسوزوندن یا کار دیگه میکردن. یه نمونه‌ای که مثلا حتی قبل از اینکه این شکل دخمه خیلی مشخص به وجود بیاد این بوده که یعنی من شنیدم مردهشون رو بالای کوه رها میکردن. اون دوران هنوز این میگم شکل استوانه‌ای که دیوار داشته باشه و اینا رو مثلا براش
ایجاد نکرده بودن. چند تا مورد دیگه ای که دیدم این حالتی بود که توی کوه، یادم هم نمیاد تو کدوم شهر ایران بود، ولی شبیه به قبر بود ولی سنگ بود. خب یه جوری توی دل کوه کنده بودن و مرده رو میذاشتن این تو، یعنی چیزی نمیریختن روش. حتی ما تو مقبره پادشاهانمون هم که داریم هیچ وقت اینا رو دفن نمیکردن. تو نقش رستم نمیرفتن پادشاه تو کوه دفن میکنن، میذاشتنش روی یه سکویی. خلاصه که دوستان شیوه خداحافظی با مردگان خیلی زیاد بوده. ولی خب از دوره‌ای که حالا زرتشت وارد ایران میشه و کم کم دین زرتشت رسمیت پیدا میکنه، این شیوه دخمه گذاری یه جورایی میشه شیوه معمولشون. میریم سر سقام پارس و پارتوماد که کجا بودن؟ تو منطقه سیبری، روسیه کنونی. اونجا منطقه یخ و یخبندان بود و کوهستانی طور بود. آیا اونا میتونستن مردگان خود را بسوزونن؟ نه، اونا هم چوب به اندازه کافی نداشتن. آیا اونا میتونستن خمرهای سفالی درست کنن، مرداشون بزنن تو خمرهای سفالی؟ نه قاعدن، چون اونجا همیشه یخ و یخبندان بوده. خاک هم به اندازه کافی اونجوری نبوده، در اختیار نداشتن. چی داشتن؟ منطقه کوهستانی بوده. کوه داشتن. خب اونا هم گفتن پس ما مردگان را میبریم میذاریم بالای کوه، دورش را با لاشه سنگ‌های کوه حصار دایره‌ای شکل می‌کنیم که فقط پرندگان لاشخور بیان مرده را بخورن. حیوانات درنده مثل سگ و گرگ و شغال نیان بخورن. چرا؟ چون سگ و گرگ و شغال مرده را برمی‌دارن میرن یه جای دیگه میندازن و باعث انتقال بیماری و آلودگی محیط زیست میشن. پرنده همونجا مرده را میخوره. پرنده که مرده را میخوره فضولاتش هم میره داخل شهر بریزه. آیا فضولات باعث انتقال بیماری نمیشه؟ خب شاید اون پرنده چیز نداره، یه سیستم خاصی نداره تو بدنش. چرا؟ دقیقاً یکی از پرندگان خیلی مهم در فرهنگ ایرانی و ایران باستان پرنده لاشخوره. کلمه حالا انگلیسیش از والچر. حیوان لاشخور خیلی پرنده مقدسی بوده برای ایرانیان. بله، چون اون اصلا وظیفه لاشخور پاک کردن محیط زیست بوده و لاشه را پاک می‌کرده و نوک منقارش آنزیمی ترشح میشه که اون منطقه را پاک میکنه. همین آنزیم تو معده‌ش هم هست که باعث میشه که فضولاتی که میره اگر هم در شهر بریزه باعث انتقال بیماری نمیشه. فضولاتش هم در واقع پاکه. ما در فرهنگ ایران وقتی کتاب وندیداد یا کتابای دیگه را میخونیم که درباره قوانین بهداشتی و قوانین جامع توش نوشته شده، نوشته شما اگر پرنده لاشخور را بکشی معادل کشتن انسانه، یعنی جرمی که مرتکب شدی معادل. شما اگه برید در ایلات تعشر و جای مختلف ایران هم سوال بپرسید، مثلا خیلی ها هستن میگن که پرنده لاشخور را بکشیم بدیومنی تو زندگی ما میاد، مثلا زندگی ما را خراب میکنه فلان، چون از ریشه در فرهنگ ایرانیان قدیم داره. الان ما چند وقت پیشتر بود که نمیدونم دیدید همای سعادت هم نوعی لاشخوره که اینقدر کمیاب بوده و اینقدر پرنده مقدسی است که ناکن اگه مشاهده بشه برای ایران و برای کل مردم برکت میاره. پس میومدن با لاشه سنگ‌های کوه دور تا دور اون کوهی را که انتخاب می‌کردن حصار دایره چک می‌کردن پرنده لاشخور از بالا بیاد مردگان را بخوره. حالا وقتی یک شخص در میگذشته یا میمرده، وقتی می‌خواستن بیارنش بزننش تو دخمه، اینجور نبوده که هر کسی مرده دست بگه بودو بریم بذاریم بالا. اینجور نبوده. یه افرادی بودن که وظیفه حمل مردگان را داشتن. اینا مردگان را می‌ذاشتن رو دوششون و میوردن تا می‌ذاشتن اون بالا کنار اتاقه که کنار دخمه، یعنی اونا داخل دخمه هم نمیتونستن برن، اونا میذاشتن اون بالا، یعنی کنار اتاق کنار دخمه میذاشتنش اونجا و وقتی اینا میخواستن برگردن بیان تو مردم به این راحتی اجازه بازگشت مردم حتی اونایی که مرده را حمل کرده بودن نداشتن. چرا؟ چون احتمال داره اون مرده یا اون فرد درگذشته دارای یک بیماری یا ویروسی چیزی بوده و اون ویروس شاید خطرناک بوده باعث انتقال میشده. پس اینا که به مرده دست داده بودن احتمال داره که اون ویروس به اونها هم سرایت کرده و افراد دیگه را واگیردار کنه و همه سرایت بده به همه اینا. اونا با طبق قوانین بهداشتی روز خودشون باید ضد عفونی میشدن. حالا ما باز هم میگن مثلا تو کتاب وندیداد که میخونیم که درباره دخمه گذاری نوشته، یکی از راههای ضد عفونی کردن مثلا این افراد با استاد ادرار گاو بوده. ما تا این حرفا میزنیم همه مردم میگن اوه ایرانی‌ها مثلا با ادرار گاو ضد عفونی میکردن فلان میکردن چیه مثلا. خب یکی از راههای دیگرش هم بوده، با دود بوده، با گیاهای خاص بالا کاری نداریم، با خیلی چیزای دیگه بوده. ولی خب این نشون میده که ما قوانین بهداشتی داشتیم 5000 سال پیش، 4000 سال پیش، 6000 سال پیش. حرف امروز و دیروز نیست، حرف خیلی قدیم هست. بعد اون افراد که میدن پایین مرده را که میذاشتن، یعنی اونجا تو اتاق یک شخصی اینجا زندگی میکرده به اسم سالار یا نسا سالار، حالا با کمک‌هایی هم داشته که بهش گفتن کمک سالار. این شخص اصلا یه آدم از خودگذشته و میان سالی بوده قاعدتاً که زندگیشو وقف اینجا میکرده، چون این شخص دیگه حق نه اجازه بازگشت به مردم را به این راحتی‌ها نداشته، چون اون شخصی بوده که کاملا داخل دخمه میرفته، اونجا پر از ویروس، باکتری، میکروب اینا بوده، بیماری بوده و اون بالا زندگی میکرده. چیزی هم که بوده اون شخص سالار هیچ وقت نمیاد پایین. خب وقتی مرده را میذاشتن اون بالا، سالار اول تشخیص میداده مرده یا نمرده، که وظیفه این کار با یک سگ بوده، سگی بوده که سالار داشته. یه تکه غذا رو بدن مرده قرار میدادن، اگه سگ میرفته مثلا غذا رو میخورده یعنی طرف مرده. اگه سگ نزدیک نمیشه این طرف جون داره. حالا جون داره، حالا اگه الان باشه خب منش بیمارستان وارد دستگاه شوک بهش وارد میکنیم، اگه زنده شد که زنده شد. حالا قدیم چه کار باید میکردن؟
تنفس مصنوعی. ببینید قدیما چون ایرانیان باستان ستاره شناسای خیلی قوی و قهاری بودند، واسه از علم ستاره شناسی کوهی را انتخاب می‌کردند که در نقطه خاصی از مغناطیس کره زمین باشه و اعتقاد داشتن در این کوه‌ها در هنگام طلوع و غروب آفتاب به بدن انسان شوک وارد می‌شده و این مرده را اونجا تو این اتاق نگه می‌داشتن، داخل دخمه نمی‌گذاشته سالار و بدن انسان شوک وارد می‌شده و خیلی‌ها بودن که نمرده بودن و باز هم زنده می‌شدن. یعنی آقا این هم به این هم فکر کرده بودن ایرانیان باستان. حالا مثلا خیلی‌ها میگن که آقا آیا این کوه هم اینجوری هست؟ نه، این کوه قدمتی ندارن. این دخمه‌ای که شما الان دارید می‌بینید اون دخمه گلستان هست که قدمتش اولش 150 ساله. این دخمه مانکشیه که اولش 250 سال قدمت داره. همه اینا در زمان قاجار ساخته شده اگه دقت کنید. بعد میگن چرا دو تا دخمه شده؟ خیلی از من پرسیدن که آقا تعداد دخمه‌ها چرا دو تا شده؟ نشون میده که اواخر قاجار احتمالاً یه بیماری واگیردار خطرناکی اومده که تعداد مردگان زیاد شده، اون دخمه جوابگو نبوده و این دخمه هم در کنارش ساخته شده. طرف مرده، حالا سالار می‌خواسته مرده را ورداره بذاره داخل دخمه. آیا همینجور مرده را می‌ذاشته داخل دخمه یا نه، یا کاری با این مرده انجام میداده به نظر شما؟ فکر می‌کنم یه جور مراسم حالا شده من شستشو بود، توی یه چیزش می‌کردن. ببینید اصلا در فرهنگ ایرانی اعتقاد داشتن که ما باید از این جهان هستی پاک به جهان دیگر بریم. پس مرده را حالا با یه چیزای ضد عفونی پاک می‌کرده و داخل پارچه سفید، چون رنگ سفید نماد پاکی و اندیشه‌ای که مرده را با داخل پارچه سفید قرار میداده و میذاشته داخل دخمه و پارچه را میزده کنار. لاجخورا اون بالا بودن، میرفتن مرده را میخوردن. سالار مثلا نیم ساعت یه بار، 21 ساعت یه بار، 2 ساعت یه بار میرفته. وقتی اون چی تموم شده بوده، گوشتا تموم شده بوده، استخونا و پارچه را جمع میکرده، میریخته داخل اون گودالی که اون وسط هست، بهش میگن استودان یا استخواندان. میریخته داخل اون و ماهی یه بار 2 ماه یه بار رو اینا آهک و تیزاب میریخته. ما زرتشتیان دخمه گذاری میکردیم تا سال 1344. من مرزا پهلوی چون دیگه شهرها بزرگتر شده بودن، دخمه‌ها نزدیک شهر شده بودن و تعداد لاجخورا کم شده بود، دستور میده که آقا دیگه اجازه دخمه گذاری به زرتشتی داده نمیشه، چون از نظر بهداشتی دیگه مشکل داشته و لاجخورا کم شده بودن. اینا گفته آقا شما خاک سپاری کنید و از سال 1344 هم ما زرتشتی‌ها خاک سپاری کردیم. ولی افرادی بودن که تا سال 54 55 بازم چون مثلا پدرانشون بالا بودن، مثلا نذر کردن که اونا باید برن اون بالا، اونا میذاشتنش بالا. چون اگه شما یه مستندی هست اسم باد صبا رو ببینید که مال نمیدونم سال 54 بوده، اگه دقت کنید چند تا لاشه انسان اون بالا میبینید که بله این بوده. ولی از سال 1344 ما هیچ دخمه گذاری رسمی دیگه انجام نشد. این فلسفه دخمه گذاری است. یه مقدار اگر بخوایم بابت محوطه دخمه الان توضیح بدیم بهتون، اینه که این ساختمون که از همش قدیمی تره، اینجا نوشته خانه نسا سالاره و ما به اختلاف برخوردیم با هم. شما بگین. بله ببینید آخه چیزی که ما میدونیم بوده رسم بوده، سالار یا نسا سالار کسی بوده که مرده رو می‌ذاشته داخل دخمه و این شخص اجازه بازگشت به مردم به راحتی ها نداشته، یعنی نباید بیاد کنار مردم باشه. چرا؟ چون بالا شخصی بوده که بیشترین ارتباط رو با مردگان داشته و احتمال داشته مردگان ویروسی بیماری چی داشته باشن. شما اگه دقت کنید اینجا آب انبار هست، خب و ایشون برای ضد عفونی کردنش هم باید یه داستانی داشته، باید خیلی سخت بوده ضد عفونی کردن ایشون که بی راحتی بیاد اینجا زندگی کنه. از دیدگاه من این نمیتونسته خانه یک نسا سالار یا سالار باشه که اینجا زندگی کنن. اونا همون بالا داخل اون اتاقک زندگی میکردن. برای سخت اون بالا نه خب همیشه اونجا زندگی میکردن. برای خورد و خوراک هم چون وقتی فرد درگذشته را که میوردن اینجا زرتشتی‌ها یا میوردن اینجا، ببین اولین مراسمی که داریم روز سوم برگزار میشه که بهش میگن پرسه. تا شخص بمیره و بیارنش اینجا میرسه به روز سوم تقریبا، تا مراسم دخمه گذاری اجرا بشه اینا به روز سوم میرسیدن. تو مراسم پرسه غذا اینا به مردمی که اومده بودن اینجا داده میشده، تو این ساختمونا که بهش میگن خیله مراسم برگزار میشده. پس قاعدتا غذا به اون سالار هم میدادن، یعنی هر کسی که اینجا فرد درگذشته داشته غذا به ایشون هم میداده. پس نیاز نبوده که ایشون بیاد پایین و اینجا زندگی کنه. یه مراسم دیگه که مراسم دوم برای فرد درگذشته داریم، مراسم صبح چهارمه، یعنی قبل از طلوع آفتاب زرتشتیان یه مراسمی برای فرد درگذشته برگزار میکنن که اعتقاد داشتن روان فرد درگذشته صبح چهارم از بدن جسم مادیش جدا میشه. اون مراسم هم اجرا میشده و کسایی که مال اقوام فرد درگذشته بودن برمیگشتن به روستا و شهر خودشون. پس این مراسم ها که اینجا اجرا میشده به سالار هم میرسیدن، غذا اینا بهش میدادن. پس نیازی نبوده که سالار برگرده بیاد اینجا باشه. پس تحت هیچ شرایطی این نمیتونه خونه سالار باشه. ولی البته اینم بگم نظر شخصی خود من هست، حالا بزرگانی که بیشتر از من میدونن بگن آیا سالار میمده اینجا زندگی کنه کنار مردم، کنار آب انبار، قاعدتا از نظر بهداشتی و پزشکی
قابل قبول نبوده. بعد یه سوال دیگه بپرسم، بعد از اینکه مراسم صبح چهارم انجام میدادن، نسا سالار مرده رو میبرده میذاشته تو دخمه؟ نه قبل از مراسم صبح چهارم اجرا شده بوده این حتما. چه خونه خشی هم داشته نسا سالار. الان موضوع اینه که اینجا خونه نسا سالار هست یا نیست. هستی گنج پیدا کردی؟ آره تو دخمه واقعا فکر میکنم راجع به توضیحات گنج پیدا کردن و آقای اکبرپور تو ویدیو قبلی مون که زمین بالا میتونی نگاه کنی خیلی کامل توضیح دادن این طرز تفکر ایرانی ها که اصلا منطقی نیست و قشنگ اونجا گفتن. نکنه جویندگان گنج حجر نه سوراخ کردن. این ویدیو رو اومدیم یکم متفاوت تر کنیم و داریم میریم دخمه مانکجی و مدیونین اگر فکر کنین من ایده شو دادم. من اینجوری بودم که شما برین، من از پشت حواسم بهتون هست، ولی دارن منم میبرن و دخمه مانکجی هم قدیمی تره است هم بلندتره. خب این اتاق و این اتاق قاعدتاً باید یکیش اتاقی بوده که سالار یا نسا سالار اینجا زندگی میکرده و دیگری اتاقی بوده که مرده میذاشتن اینجا، حالا تمیزش میکردن، داخل پارچه سفید قرار میدن. پس این دو تا اتاق میتونسته خانه سالار باشه. سالار قاعدتاً از اینجا پایین نمیرفته. الان هم داریم از پلا میریم بالا که برسیم به خود دخمه و داخل خود دخمه و استودان را ببینیم. قبلشون درش هست که توضیح میدیم که چرا درش کوتاست. بریم ببینیم. خب اگه دقت کنید اینجا درب ورودی خود دخمه خیلی کوتاست. دو تا دلیل داشته. اولا افرادی که شاید می اومدن بالا دوست داشتن تو رو نگاه کنن نتونن ببینن، اجازه فضولی به مردم نمیداده. این یک. دومی دلیلی که داشته وقتی سالار میخواسته وارد بشه با غرور وارد نشه، حتما سر خم کنه و وارد بشه. یعنی شما داری به دخمه با فروتنی و خضوع وارد دخمه بشی. حالا بریم داخل را ببینیم. بله من چند بار تا حالا سرمو کوبیدم که یادم باشه خیلی با غرور وارد نشم. بله آروم و سر رو بدید پایین و بفرمایید داخل. نهایت فروتنی. قاعدتاً اینجا هم باید یک دیوار حائل می بوده که اگر هم کسی دگامی کرده از بیرون نتونه داخل. توی گلستان هست. بله اینجا خراب شده احتمالاً. این هم داخل دخمه و استودان که استخوانا رو میریختن اون پایین. یه چیزی که خوندم بله. این بود که خب کوهی رو انتخاب میکردن که جنساً سنگیه و حالا اینجا هم که حتی حس میکنم خاک و اینجور چیزاست سنگ پوشش میکردن بله. که خاک آلوده نشه مرده رو که میذارن اینجا و بعد دوباره اینو چجوری میکندن. خیلی سخت به نظر میاد. ببینید این استودانی که شما الان دارید میبینید که عمقش الان 2-3 متره، نه خیلی بیشتر بوده. قاعدتاً 20 متر عمق داشته. و با سختی با تیشه با چیزایی که داشتن میکندن، واقعا سختی رو به تن خود میذاشتن و این استودان رو میکندن. اینجا هم سنگ بوده، درست میفهمن، اصلا خاک نبوده، سنگ لاشهای سنگ بوده که میگن ردیف اول که دایره بزرگتر است را مردا میخوابوندن، ردیف دوم خانما و ردیف سوم بچه‌ها. اینجور بوده که بعد سنگ بوده، بعد کنارش هم جوب بوده که اگه خونی چیزی هست برید داخل این. بعد یک مایه بار 2 مایه بارم خود سالار میومده داخل این استودان آهک تیزاب میریخته که این استخونا و پارچه ها و اینا همه تموم شه و تمیز شه و بره اون پایینا. یه نکته راجع به دخمه ها اینه که قدیم جایی که انتخاب میکردن برای اینکه دخمه بسازن یه جای کاملا پرت و دور افتاده ای از محل زندگی مردم بوده، چون به هر حال آلوده بوده دیگه. بعد الان نگاه کنین دخمه اومده کجا، یعنی شهر چقدر بزرگ شده. اون سنگایی که اون سفیدا اونجا رو می‌بینید الان آرامگاه ما زرتشتی هست
که از سال 1344 شروع به خاکسپاری کردن اونجا. اولین آرامگاه اون گوشه دیوار هست که مال آذر سال 1344 هست و من رفتم دیدم. یعنی ما اولین کسی که اونجا خاک شده آذر سال 1344 بوده. این جایی هم که ما الان توشیم اسمش خیله است و تعداد زیادی خیله اینجا هست که هر کدوم از این خیله ها بگم مال یه محله، مال یه روستا بوده. وقتی مرده رو می آوردن اینجا و تحویل نسا سالار میدادن، خودشون مراسم رو اینجا برگزار میکردن دیگه. دفعه آخری که اومدم اینجا جالب بود. اینجا گفتن که کوره بوده، نمیدونم خودشون همینجا آجرمه پختن و آخر معلومه حیونا بوده بغل این خیله. ها اینجا میگفتن کوره چیزی وجود داشته. چون صرفشون هم میکده آجر و خیش از تو شهر بیارن دیگه، همینجا همه چی درست میکدن. شاید کسی باورش نشده. فیلم گوری زمین قسمت اینجا بازی کردن. یه غریبیان همینجا چاق خوردن. تو فیلم. اینم کاگل تازه. بی نهایت سپاسگزارم از اینکه تا انتهای این ویدیو هم همراهمون بودین. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه، براتون مفید بوده باشه. اگر که دوستش داشتین یادتون نره که لایکش کنین که به دست بقیه هم برسه. دکمه سابسکرایب هم بزنین که ویدیوهای بعدیمون از دست ندین. بدرود.